خیلی‌ها شاید فکر کنن که غسل جنابت یه کار دینیه یا یه کاریه برای پاکی ظاهری و انجام عبادات. اما اگر از نگاه متافیزیکی و انرژیایی بهش نگاه بکنیم، غسل جنابت یکی از بهترین کارها برای پاکسازی فرکانسی و بازگردوندن تعادل خصوصا به چاکراهای پایینیه. جالب دوستان، حتی توی عرفان‌های شرقی مثل یوگا و تانترا من نگاه کردم، اونا هم یه چیزی دارن که بعد از رابطه در واقع با مدیتیشن یا یه جور پاکسازی آگاهانه در واقع بدن رو پاکسازی انرژیایی میکنن. حالا توی اسلام و یهودیت این مفهوم در قالب غسل اومده که خب بسیار دقیق‌تر و الهی‌تره. وقتی که انسان به حالت جنابت میرسه، مقداری از انرژی حیاتی یا نیروی پرانا از بدنش از ناحیه تناسلیش تخلیه میشه. این انرژی یکی از قوی ترین انرژی های موجود در درون انسانه و همون نیرویی که خداوند برای خلق یک موجود زنده در وجود ما قرار داده. اینکه بزرگان دینی ما تاکید داشتن که بعد از جنابت طرف غسل بکنه، به خاطر این بوده که در واقع میدان انرژی اطراف بدن یا همون حاله بدن بعد از جنابت به خاطر خروج این انرژی مقداری تضعیف میشه. در واقع بعد از جنوب شدن فرکانس بدن یه افت خاصی میکنه و چاکراهای بدن خصوصا چاکرای ریشه و خاجی دچار یک نوسان و بی‌نظمی میشن و اگر غسل انجام نشه این نوسان و بی‌نظمی باقی میمونه در بدن و چاکراهای بالاتر مثل چاکرای قلب و چاکرای تاج نمیتونن تو این حالت درست کار بکنن. ببینید، شما برای اینکه بهتر درک بکنید بدن انسان رو مثل یک مدار انرژی ببینید. خب و وقتی که جنابت اتفاق میفته، مدار پایین یا همون چاکراهای پایین مثل ریشه و خاجی، اینا در واقع انرژی ازشون تخلیه میشه و نامتعادل میشن نسبت به مدار بالایی. درسته؟ اگر همون حالت باقی بمونه که خیلی آرام و نرم، کم کم یه احساس سنگینی، کسالت، یه احساس خشم بیدلیل، یه احساس بیحالی و کم کم حتی وسوسه‌های ذهنی هم شروع میشه. اینا فقط اثرهای روانی نیستن، اینا در واقع نتیجه جمع شدن انرژی های راکت توی چاکراهای پایینی هستن و وقتی که غسل انجام میشه و آب با کل بدن تماس پیدا میکنه، این انرژی های راکت در واقع شسته میشن و مدار دوباره تمیز و تنظیم میشه. در واقع غسل جنابت یه جور تصفیه فرکانسیه و توی اسلام هم داریم دیگه، بایستی از بالا به پایین انجام بشه. چرا؟ چون از بالا که چاکرای تاج هست نور الهی بتونه جریان پیدا بکنه و خودش تمام چاکرای دیگر رو هم به مرور شستشو بده. حالا سوالی که خب خیلی وقت پیش برای خودم هم پیش اومده بود این بود که خب غیر مسلمون ها که همچین غسلی رو ندارن، اونها پس چطور؟ اونها چه اتفاقی براشون میفته؟ اونا چطور این سوالا رو شاید تجربه نکنن؟ اولا که یهودی ها هم یه غسلی دارن مثل ما به اسم غسل میکوه. خب که حالا بعد از تماس های جنسی، بعد از زایمان، بعد از در واقع زمان پریودی یا در واقع وقتی که به یه جنازه اگر دست بزنن، اینها هم بایستی در واقع غسل انجام بدن. حالا شرایط خودش، ولی خب خیلی شبیه با همین غسل جنابتی که در اسلام هست. توی مسیحیت هم یه غسلی داریم به اسم غسل تعمید که خب اونا البته یه بار تو زندگی لازم انجامش بدن و برای ایمانشون هست، ولی یک همچین مفهومی رو پس اونها هم دارن. حالا در زمینه جنابت نیست ولی یه همچین مفهومی رو دارن. ببینید دوستان، همه انسان ها چه مسلمون چه غیر مسلمون، اینا همه یه بدن انرژیایی دارن که قوانینش یکیه و نحوه مدیریتش فرق میکنه. حالا طبق در واقع باورهای اون انسان، طبق شرایط اون انسان. ببینید دوستان، بالای 90% فرهنگ‌های دیگه، حالا چه غرب باشه چه شرق باشه، اینا معمولا بعد از رابطه جنسی میرن دوش میگیرن و حالا شاید به اون اسم غسل در واقع مربوطش انجام نشه، ولی اینا میرن دوش میگیرن. حالا کسی که در واقع بدون نیت غسل میره دوش میگیره، اون فقط لایه سطحی انرژی پاک میشه و نور الهی منتقل نمیشه. و دوستان، اصلا این دوش گرفتن بعدش واقعا کشش ناخودآگاه انسانه و بحث اصلا پاکی و نظافت هم میشه. و توی سری فرهنگ‌های دیگه هم هستن که اونا اصلا میرن، اصلا فرهنگشونه که بعد از رابطه یا بعد از جنوب شدن اینا معمولا میرن توی طبیعت. برای چی؟ برای اینکه دوباره اون انرژی تنظیم بشه، یا مدیتیشن میکنن یا امثالهم. ببینید دوستان، بعضی از انسان‌ها حالا چه توی غرب باشن چه توی شرق، اینا اصلا از نظر روحی و فرکانسی توی سطح پایینی هستن
و انقدر با نور الهی فاصله دارن که اصلا متوجه نمیشن که افت انرژی داشتن، اصلا متوجه نمیشن که سنگین‌تر شدن. و وقتی هم که یه خورده پایین‌تر میره فرکانسشون، تفاوت محسوسی براشون نیست، مگر اینکه دیگه خیلی تفاوت ایجاد بشه. متوجه شدید؟ اما کسی که توی مسیر رشد فرکانسی است، توی مسیر رشد معنوی است، توی مسیر رشد آگاهی هست، حالا چه مدل اسلامیش چه مدل غیر اسلامیش، این آدم خیلی سریع متوجه میشه که حالش کدر شده و به قول معروف نورش خاموشتر شده. کسایی هم که درگیری های ماورایی دارن، خب غسل جنابت واقعا براشون لازم و ضروریه. چرا؟ چون توی فرکانس پایین تر که باشن، اون موجودات راحت‌تر میتونن بهشون مسلط تر بشن و در واقع آزار و اذیت بیشتری یا انرژی دوزی بیشتری میتونن ازشون داشته باشن. حالا کسایی که این غسل رو انجام میدن، میتونن در کنارش برای پاکسازی فوق‌العاده عمیق‌تر و سبک‌تر شدن دوش نمک رو هم انجام بدن که من در موردش یه ویدیو درست کردم، تو کانال هست و آموزش کاملش رو گفتم، میتونید ملاحظه بفرمایید. پس وقتی که شما غسل جنابت انجام میدید، در واقع مسیر بالا رفتن انرژی از ستون فقراتتون تا تاج سر رو باز میکنید و این برای کسایی که میخوان تمرینات چشم سوم انجام بدن یا تمرینات برون فکنی هم انجام بدن بسیار مهم و ضروریه. از نظر متافیزیکی هم آب ولرم خیلی بهتره برای غسل. چرا؟ چون کمک میکنه که جریان الکتریکی بدن به تعادل برگرده. آب خیلی داغ فرکانس طبیعی بدن رو دوستان مختل میکنه. آب خیلی سرد هم ممکنه شوک بده. نیت دوستان بسیار مهمه و نیته که باعث میشه همون آبی که حالت عادی باش حمام میکردی الان این خواص رو برات ایجاد بکنه. پس نیت داشته باشید که برای اتصال به نور الهی و برای رضای الهی این غسل رو انجام میدم و بعد شروع کنید به غسل، حالا به صورت ترتیبی یا ارتماسی، هر مدل که در واقع توی فقهتون و قوانین دینتون هست.